یکیم نبو خواه یکیم نبو تاکی یکیم نبو خواه یکیم نبو تاکی یکیم خواه نبو جب ها به قربونت خونمونی تا نصف رو هر آدم دل پاکیزه خیلیم سهر خیزه اپا ابو با و سعی و تلاش به روزی پاک بریسه خروس خروس برو نسو بزو خروس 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 برو نسو بزو خروس خروس برو نسو بزو سریا برو برو باشه غنیمت ایرو از دروغگو هم هستی. الان هم داری بهم دروغ میگی. من چقدر احمقم ناصر. با هم اسم بچه انتخاب میکنیم بعد میری سراغ یه زن دیگه. حتما به اونم همه حرفا رو زدی دیگه. بعد فهمید اومده خواستگاری من قرص خورده. بابا تو چرا واسه خودت میبری میدوزی؟ من دروغ گفتم برای اینکه ترسیدم پرستاره بفهمه من آشنای آقا نصرتم بهمون گیر بده. بابا جون من گیر کرده بودم. پس تو هر جا گیر میکنی دروغ هم میگی. همین الان با هم میریم بیمارستان. تو با اون دختره حرف بزن ببین اصلا منو میشناسه یا نه. بعد هر کاری دلت خواست بکن. شما استرس داریم؟ استرس برای همون موقع است. بعدش یه فیلم میمونه که میشه خاطره. از شما چه پنهون برای دیدن فیلم الان استرس دارم. یعنی شما قبلا تجربه کردین این کار؟ یه بار آقامون، یه بارم خودم. انشالله دیگه تکرار نمیشه. به به آقای زهنگار، شما کجا اینجا کجا؟ خوبی خانم؟ به به نونوار شدین. مثل که قدم ما براتون خیلی خوب بوده. نه آره خوبید؟ مگه دیوانه شدی؟ نه اگه بفهمم منو بدبخت میکنن. آقا این سیدیو بده اینا برن خدا بزرگه. برو این سیدی خام به من بده. مسئولیتش با خودتا. باشه با من. برو بده سیدی خامو. خب این چیه؟ فیلم عروسیتونه دیگه. من فعلا علل حساب رو سیدی کشیدم. جهت بازمنی شما ملاحظه بفرمایید. تو خونه هر چیزی که به ذهنتون رسید بر من یادداشت بفرمایید. من اونو تو نسخه نهایی همه رو لحاظ میکنم. یه مسیج بدین بابا جون. ببخشید من میتونم بپرسم بازیگر اصلیتون کیه؟ امیر جعفری. امیر واقعا؟ وای بابا امیر جعفری. وای من عاشق بازی امیر جعفری هم. مطمئنی که میام؟ خسته نباشی. خدافظ. من دارم میرم. با من کاری نداری؟ نه خسته نباشی. اگه یه موقع کاری داشتی آقا نوسا تو اتاق دکتر اسدی هست. باشه حتما. خدا خانم معذرت میخوام ببخشید. چی شد بهوش اومد؟ ای بابا کلافم کردین. میرم تو میگی چی شد بهوش اومد، میام بیرون میگی چی شد بهوش اومد. بخواد بهوش بیاد میاد دیگه، از شما که اجازه نمیگیره. فعلا برای اینکه بهوش بیاد یه چند تا آمپول هستش که باید تهیهش کنی. بعد گیر میاد ولی حیاتیه. هر طور شده باید پیداش کنی. خانم آمپول گرفتن به من چه ربطی داره؟ چطور بهوش اومدنش به شما ربط داره ولی داروهاش به شما ربط نداره؟ اگه به شما ربط نداره بفرمایید بیرون، بیشتر از این مزاحم کار ما نشه آقا. خانم بهوش اومدنش به من ربط داره برای اینکه من الان زندگیم رو حواست. این باید بهوش بیاد حرف بزنه تا من زندگیم سر و سامون بگیره. موقعی که باش بد تا کردی مجبور شد اون همه قرصو بخوره به این وضعیت بیفته، بعد فکر این موقع رو می‌کردی. ای بابا خانم شما حالا مگه می‌خوای بهوش بیاد و بتونه باهات حرف بزنه؟ هر طور شده باید این داروها رو تهیه کنی، وگرنه بعید می‌دونم با این مقدار قرصی که خورده حالا حالاها بهوش بیاد. من که میدونم اینم سر کاریه. همیشه اولش 3 ساعت از آدم تست میگیرن، بعد میگن بعد تست بقیه رو ببینیم بعد بگیم چی میشه. آخرش هم همیشه یکی دیگر رو انتخاب میکنن. دیدی بابا تو اصلا مثل این که متوجه نیستی ها.
اینایی که ما رو معرفی کردن بابا اینا باشون ارتباط دارن اینطور اصلا به من قول دادن. من که میدونم وقتم داره تلف میشه، به هر حال من کارای بلیط و ویزا هم میکنم بابا جون. بابا میشه اینقدر نفوس بد نزنی؟ خب تعریف کنید ببینم چی شد؟ رفتن همه؟ آره رفتن. اسی تو تعریف کن چی شد؟ از این آقا بپرس که دهنش چفت و بست نداره. چی شد؟ چیه چنقدر شلوغش میکنی تو؟ اصلا من میخوام بدونم تو این دفتر چی کاره ای؟ چرا نمیتونی جلو دهنتو بگیری؟ چرا چرت و پرت میگی؟ امیر جعفری رو از کجا آوردی؟ دکتر به جون خودم من اینجا نشسته بودم. اونا پرسن بازیگر کیه؟ من یه نگاه کردم اینجا عکس این امیر جعفری دیدم. این اومد تو ذهنم. خب کیو میگفتم؟ تو بودی کیو میگفتی؟ که قبلش هم گفتی آل الباقیش هم یه دفعه میگفتی آل پاچینو. عکسش هم که زیر عکس امیر جعفریه. آره کلا تو که حواست بود. آره اولش گفتم آل پاچینو. ای کاش هم آل پاچینو رو میگفتم اصلا امیر جعفری نمیگفتم. دردسر شد. تو میخواستی بری آل پاچینو رو برداری بیاری؟ به جون خودم پاش بیفته برش میدارم میارمش. دهنت ببند. تو همین الانش باید بری امیر جعفری رو بیاری. اونم میرم میگردم پیداش میکنم ولش میدارم میارمش. آخه چه جوری دکتری نمیفهمه؟ من هر چی به این میگم این نمیفهمه. انقدر به من نگو نفهم. من هر کاری میکنم واسه خاطر اینکه باباتو در بیارم. بله راست حرف بزن. یعنی چی باباتو در بیارم؟ منظورم که باباتو در بیارم بیمارستان در بیارم بیرون. مثل بچه آدم بگو باباتو ترخیص بکنیم از بیمارستان. چش. بعدم فکر این که یه بازیگر اسمی برداریم بیاریم تو فیلممون از سرت بیرون بکن. نمیشه. نمیشه. آقا این همه کارو من کردم. یکم تو فکر کن. سناریو با تو امیر جعفری 100 میلیون بابام. بعد میگم دکتر. نه. آقا بیچاره داره درست میگه. آقا شما زار و زندگی ما رو به هم ریختین. این انور از ما سوء استفاده کردین و کار کشیدین. چایی ببر، میوه بیار. تاش میگی نمیشه یعنی چی؟ دکتر جون نمیشه. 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 خیلی خاله وایسا بزن این فکری بکن. نه تو مغزت بهتر از من کار میکنه. یه ذره به این در دیوار و عکس مکسا بیشتر نگاه کن. بلکه یه فکر دیگه مثل امیر جعفری به ذهنت خطور کرد. روانی. میبینی دکتر تو این موقعیت اصلا به فکر بابای بدبختش نیست. بدبختم خودتی. یعنی تو واقعا به فکر بابای بدبخت اونی؟ مار مولک. شوخی نکن دکترم باباشو دوستم. به فکر کیم؟ به فکر خودم. دکتر هر جوری شده من بعد این کار رو بندازم. حالا ببینی. ببینیم و تعریف کنیم. شما هم ببینید و تعریف کنید و حجامت کنید. زالو بندازید. آقا نصرت. آقا نصرت. واسه کارت دارم. ببینم. تو هدفت چیه؟ ده هدف از سال زیر آب منو زدی. اون از قضیه دستکشای تو بیمارستان، اونم از قضیه ملافه ها. واسه چی سرت تو هر کاری میکشی؟ چی میخوای؟ آره عزیزم من مدیون این بیمارستان هستم. میخوام کاری بکنم که کلا سرش نره. این حرف همش کشکه. من میدونم تو دنبال چی هستی. یه مدت اومدی وردست این پرستارا واسدی نشود. بعد رفتی تو آشپزخونه واسدی نشود. حالا پاتو کردی تو کفش من. که سه چهار روزه که تو این بیمارستان هستی واسه خودی کاروباری دست با کنی. من دنبال کار نیستم. خدا رو شکر 30 سال با آبرو کار کردم و بعدش هم یه ون گرفتم که نون حلال میبرم سر سفره زن و بچه‌م. تو هم اصلا منو خرد نکن. خودت شاهد بودی دیگه. دکتر گفت برنج این ماه بیمارستان رو من بگیرم. قصد ساده است که به تو اطمینان کرده. با کار من میخواد مطمئن بشه. وایس ببینم تو چی میخوای؟ چته؟ درصد میخوای؟ آره درصد میخوام. آفرین. تازه داریم زبون همو میفهمیم. رو هر تنس حاضری چقدر بدی؟ 10%. به به. چقدر میخوری که حاضری 10% به من بدی؟ تو کاری به این کار نداشته باش. تو اتاق دکتر موش شده بودی. گفتی جنسر بهم انداختن. برو خجالت بکش. میخواست منم این کاره یا نه؟ چی شده؟ چرا اینجا وایستادید؟ چیزی نیست. دارم از تجربه آقا نصرت استفاده میکنم. راهنمایی میکنه. آقا ایشون جای برادر منه. آقا نصرت به منصوری سفارش میکنم همراهت بیاد. میری سریع هم برمیگردی. چش. یه نصیحت برادرانه. نون حلال ببر سر سفره زن و بچه. چش. اما
خانم سیدی؟ بله. آقا رضایی کو؟ رفت، شیفتش تمام شد. یه آقای رو جلوی رو اورژانس شما ندیدی؟ نه، چطور مگه؟ شکی شانس، یه کار بهش سفارش کردم. آنو این پسره کو؟ کدوم پسره؟ دامادم ناصر. آقا نصرت، بعد این همه اتفاقی که افتاده بازم میگی داماد من؟ حالا هرچی کو؟ فرستادمش بره داروهای دختره رو بگیره. اونم رفت؟ آره دیگه، خیلی نگران حال دختر است. خیلی خوب، وقتی سپردمش دست قهرمان جهان آدم میشه. قهرمان جهان دیگه واسه چی؟ برادر دختر خودش آدمش میکنه. برادر دختر قهرمان جهانه دیگه. وا، چه رشته ای؟ رشته چیه؟ اسمش قهرمان جهانه. ای وای، چه جالب، آدم چه چیزایی میشنوه ها. یه زحمتی بکشید، این پسر سر کلش پیدا شد منو خبر کن. باشه. آقا نطرت، این برگه آزمایش مریضه، ببر آزمایشگاه بگو مال اورژانس، جوابشو فوری میخوام ها. چشمت بی بلا. گریه کردی؟ نه، داشتم پیاز بوس میکردم. پکو پیازت؟ گفتم پس پیازت کو؟ گیر نده دیگه داداش. حمید رضا و مامان کجا؟ نمیدونم، رفتم بیرون. مامان نرفت در خونه آقا فرج اینا؟ واسه چی؟ آن تو که روح ده هیچ چی خبر نداره. مامان گفت تا پول جور نشده و بابا اون توه هیچ کاری نمیکنه. مگه من گفتم مامان کاری کنه؟ من فقط گفتم مامان بره با مادرش صحبت بکنه، امشب جواب بله به خواستگار ندن، منم بیام ور دستو بشینم پیاز خورد کنم. حالا فعلا نیست دیگه، چیکار کنم؟ نپرسیدی کجا میرن؟ نه، زنگ زد بیمارستان، فهمید آقا جون باز دیشب تختشو داده به این مریض دیگه، خیلی به هم ریخت. گفتش که آقا جون اینجا داره حالا خون میشه، اسی هم که هیچ کاری نمیتونه بکنه. بعد به حمید رضا گفت پاشو بریم، نمیدونم تا کجا برگردیم. نفهم تو هم نپرسیدی؟ نه نپرسیدم. آره من، آخه چرا اینجوری میکنی با خودت؟ از دیشب تا حالا 30 سال پیر شدی. بابا جمع کن این بساطو، خاموش کن این بیسابون درو، دپرس میشی. اصلا اومدن ناصر تو زندگی تو از همون بد و اشتباه بود. چرا؟ مگه ناصر چشه؟ ناصر چش نیست. ببین من از اون آدم ها نیستم پس فردا به میگی خرافاتی ها، ولی خودت چشاتو باز کن ببین ناصر از وقتی اومده تو زندگی ما از چپ و راست داره برامون میباره. اون از آقا جون که تو زندگیش تا حالا لب به یه نخ سیگار نزده، بعد بخوابه کف بیمارستان عمل قلب باز بکنه. اون از اون مدل بیمارستان بردنش، اونم از این دختری که معلوم نیست کی هست چی هست از کجا افتاده اومده تو زندگی ناصر. به جان خودم وقت نکردم، مگرنه تا الان چکیش کرده بودم. خب من نمیدونم این حرفا چه ربطی به ناصر داره، فقط از این دختره بهش ربط داره که اصلا من خودم باورم نمیشه. باورت بشه. من نمیفهمم شما زنا چرا انقدر ساده این. ناصر؟ بله؟ ببخشید از دهنم در رفت. اسی، میگم یه چیزی بگم، نه نمیگی؟ نه بگو. پاشو بریم بیمارستان. برای چی؟ من میخوام این دختره رو ببینم، باهاش صحبت کنم، اگه تو اجازه بدی. ببین این دختره تنها کسیه که میتونه حقیقت رو بهمون بگه. اصلا سابقه نداشت ناصر بهم دروغ بگه. خب من چه حرفیه میزنی؟ سابقه نداشت چیه؟ یه جوری حرف میزنی انگار 30 سال داری با این پسر زندگی میکنی. بابا تو این پسر رو نمیشناسی، یک مارمولک ایوان بگی بخور. باشه، اصلا مارمولک، دروغگو، دروغ گفته دیگه. ولی من میخوام بدونم این دختره چیش از من بهتره که الان حال و روزم اینجوری کرده ناصر. آخه بابا چجوری الان بلنشیم بریم بیمارستان، اونم با قیافه تابلوی من؟ بابا نرسیده اونجا آقا منصوری جفتمونو با لگد دیپورت میکنه. من نمیدونم، ناسلامتی داداشمی دیگه، یه کاریش بکن. بیا تکی به تکی میخوره، اینا هم دست میزنن رو نقطه ضعف ما. باشه به یه شرط. چه شرط؟
به این شرط که بری با مهتاب صحبت کنی، البته قبل از اینکه خواستگاراش بیان. نمیشه، مامان گفت نه. آخه همسایه‌ها چی میگن؟ نمیگن اینا وای نستادن پدرشون از بیمارستان مرخص شه بعد؟ مگه من میگم بیاید برید خواستگاری مهتاب؟ مگه میگم دادار دودور تو کوچه را بندازید؟ من میگم فقط بیاید برید گوشی رو بدید دست مهتاب خانم، این به این خواستگارا بله رو نگه، منم بیام بشینم اینجا شمع روشن کنم موسیقی بذارم تریپ پیاز پوست کندن. باشه تو هرس نخور، بریم بیمارستان، برگشتیم خودم با مهتاب حرف میزنم. قول بدی. قول. بگو جون ناصر. جون ناصر. دوباره اسم این پسره رو بردی جلو من. چایت هم بخور. چشم. چشم همه اول بگو. چشم. ببین برادر من، ظاهر و باطن همینه. خوب فکراتو بکن. امروز بری فردا بیای 10 تومن دیگه باید بذاری رو پولتا، حالا دیگه خودت میدونی. ماشین خارجی امروز روز عین طلاست، همینجوری روز به روز داره میره بالا. فردا که خریدی سود کردی میای میگی دست درد نکنه خدا پدر مادرتو بیامرزه. بفرمایید تو رو خدا. پس من مزاحمت میشم؟ میگه میرسم خدمت. برو فکراتو، فقط یه چیزی جان. هر چی بیشتر فکر کنی باید بیشتر پول بدی. برو خدا. بفرمایید تو رو خدا. مزاحم شما هم شد بابا. این حرفا چیه؟ اینجا متعلق به شما آقا نصرت. این حرفا چیه میزنی؟ خب حالا چه کاری از دست من برمیاد؟ راستش نمیدونم، شما بگید چی کار کنی. خرج عملی چقدی شده؟ حدود 34-5 میلیون. 34-5 میلیون. اولا خواهر من تو کار خرید ون و تاکسی نیستم. دوما ماشین نصرت اینقدر نمیارزه. خودم هم اگه دست بالام باز بود اصلا احتیاجی به فروختن ماشین نبود. نه من نیومدم از شما پول قرض کنم. خدا رو شکر نصرت انقدر داره که از پس عملش بر بیاد. اما یه پولی قرار بود از یه جای جور بشه، نشد، نرسید. این بود که من به فکر فروش ون افتادم که نصرت رو بتونیم زودتر از بیمارستان مرخص کنیم. آشنایی به جز شما هم که نمیدونستیم، نمیشناختیم. این شد که روم شد خدمت شما بیاییم. خیلی خوب کاری کردید اومدید اینجا. خب حالا مدل ماشین چنده؟ 2007. خیلی تمیزه، یه خطم روش رفت. من کارم این نیست، ولی به خاطر نصرت چش رو چشم. فقط یه چیزی، نصرت این ماشین رو لیزینگی ورداشته، کل پول بازنشستگیشو داده به این ماشین، بقیهش هم از دم قسط. البته همه قسطاشو داده، فقط 11 تا قسط 225 تومانی مونده که تا قسطاشو ندیم سند آزاد نمیشه، گروه بانکه. اینجوری که نمیشه، تا سند نزنید که نمیشه کاری کرد. خب آقا هوشنگ، شما یه لطفی بکنید، پول قسطاشو از ماشین کم کنید، بعدم اگه ما رو قبول دارید یه دستخطی، قولنامه‌ای، سفته‌ای چیزی بنویسیم وسط که بعد که قسطاشو دادیم سند که آزاد شد بیایم سند بزنیم. چی بگم والله؟ خودتون گفتین ضرر نمی‌کنی. گفتم خواهر من ماشین خارجی رو گفتم، نه تاکسی رو. خب حالا یه کاریش بکنید دیگه. چی کارش کنم؟ حالا من خودم که نمیتونم بردارم، یه رفیقی دارم، بذارید زنگ بزنم بهش، انشالله که اون برداره. الو، سلام آقا غلامی. غلامتم، مثل که بعد موقع مزاحمت شدم، قربونت برم. آقا غرض از مزاحمت، یه ون تاکسیه، مال یکی از همکاراست، قبلا من تو اداره باهاش همکار بودم، اینو برش تا پول خوبی بهشون بده. آره 2007. فقط یه چیزی، سندشو بعدم میزنه. آره. نه بابا تمیزه. چند؟ آقا غلامی خیلی پایینه، یه تومنم به خاطر من بذاروش. باشه آقا غلامی، پس من یه پولی بهشون میدم، شب میرم ماشینو برم دارم میارم دم نمایشگاه. آره آقا جون، قربونت برم. بابا تو ببینش، ببین ور نداری کلا رفته سرتا، خیلی تمیزه، داره به قیمت میده. مخلصتم آقا غلامی، قربونت برم، جبران کنم، فدات شم، میبینمت، خداحافظ. خب من باهاش صحبت کردم، داره به قیمت برمیداره. فقط یه چیزی، شما الان یه پولی از من میگیری، یه رسید به من میدی، نصرت که اومد میرید قسطاشو پرداخت میکنی، سندو که آزاد کردید میاد اینجا سندو میزنید، بقیه پولتونم میگیرید و تموم. حالا چقدر ور میداره؟ ببینید چون من باهاش صحبت کردم، گفتم آشناس گرفتاره، گفت 15 تومن ور میداره. خیلی کمه آقا هوشنگ، ما ماشینو صفر از شرکتش خریدیم 23 میلیون. خودتون همین الان گفتیم ماشین رفته بالا. خواهر من ماشین خارجی رو گفتم، ماشین لیزینگی که سند نداره 2000 هم نمیارزه. گفتنش درست نیست، من این کارو به خاطر شما کردم، وگرنه با اون بلایی که نصرت سر من آورد باعث شد من از اداره بندازم بیرون، من قدم از قدم نباید برمی داشتم. خدا از بزرگی کمتون نکنه.
آبجی تو دو دقیقه بشین، من برم ببینم نگهبان کیه صدات میکنه. خیلی خوب باشه، زود بیا. خدا کنه آقا جون نبینتمون. آقا جون کجا بود؟ آقا جون تو اتاقشه دیگه، ما باید بریم اورژانس. آقا جون تو اتاقشه؟ آقا جون بیشتر از دکتر از صبح تا شب بیمارستانو میچرخه. راننده تاکسی تحویل دادیم، بعد دکتر تحویل بگیریم، اونم نه دکتر معمولی، متخصص. برو دیگه برو. آقا منصوری، آقا منصوری سلام داداش چکری. آقا منصوری سلام و خدا خیرت بده و مادرم پشت در رو این چیزا نداریم. بفرمین آقا جون، بفرمین. حالا شما چرا انقدر عصبی؟ یه دقیقه بیا. هیچ هم عصبی نیستم، خیلی هم خوبم. حاتم بذارید تو زنگ میزنم راسته. بفرمین. شما یه دقیقه بیا، جون مادرت یه دقیقه بیا، بیا. داداش من این خواهرم یه ذره حالش ریخته به هم، حالش خرابه، میبرمش تو. دو دقیقه جلدی برگشتیم اومدیم بیرون ببرمش تا اورژانس ببیننشو. بیا اول اون مریضی که بردشین آوردین تو رو بیا تسویه حساب بکن، بعد یکی دیگه رو بعد بیار تو. بفرمایید. آقا میگم حالش خرابه، عجب آدمی هستی تو. عجب آدمی هستی هم نداریم، خود عجب آدمی هستی. اصلا نمیشه آقا جون، بفرمایید. آقا شما چرا میخوای یه خانواده رو به هم بریزی؟ این دوماد ما رفته زن گرفته رو آبجی ما، این آبجی ما هم ریخته به هم، میخواد بره حبوشو ببینه تو بیمارستان. دو کلام باش حرف بزنه میاد بیرون دیگه. میدونم، خودم میدونم. بله؟ آه کجا میدونی؟ دامادتون از صبح اینجا بود. الان اینجاست؟ نه الان یه ساعتی رفته. ببین فرق میذاری؟ دومادمون بر چی میتونه بره ما نمیتونیم بریم؟ من خودم تشخیص میدم که کیو را بدم کیو را ندم. دومان آقا نصرتم اعلام کرده به همه که دیگه این داماده دیگه هیچ نسبتی با ما نداره، برای همین دیگه مهم نیست بهش گیر بدم یا نده. بفرمید. ایول، پس شما از آقا جون من دستور میگیرید اینجا؟ خودمون میدونیم. داداش، داداش، آقا منصوری، آقا منصوری جون مادرت، یه دقیقه بیا، یه دقیقه بیا. آقا منصوری شما که خانوما رو بهتر از من میشناسی، دلشون عین گنجیش که این آبجی ما دیشب تا حالا 30 سال پیر شده، ببینیش نمیشناسیش، باور کن. فکر کن خواهر خودت، دلش شاد کن، خدا دلتو شاد بکنه. جون مادرت، ارواح خاک پدرت، بذار بره تو. حالا شما رندون خوردن آخرش میندازه. خدا نکنه، من خودم جبران. بده من اون گوشی وامونده تو. بده من گوشی داره چی؟ دارم هم تو بیمارستان من کلانتریه. بده من اون وامونده رو که وقتی برگشتی بدونم کی میای بری که این گوشی وامونده رو بگیری. بیا داداش، نوکرتم. فقط خواهشن تزول تزول. سلام خانم، خسته نباشید. سلام، بفرمایید. ببخشید مزاحم شدیم، ما می‌خواستیم این خانومه که قرص خورده خودکشی کرده ببینیمش. اسمش چیه؟ نمیدونم. وا، پس واسه چی می‌خوایم ببینینش؟ خانم خیلی مهمه، تو رو خدا بذاری من ببینمش. خبرنگاری؟ نه، این حووشه. من حووشم؟ اون حووی منه. خب ما نمیدونیم ناصر اول تو رو گرفته یا اونو. خیلی خب، ما یه قرصی که بیشتر نداریم که اونم الان بیهوشه. خب بیهوش دیگه، نمیشه باهاش صحبت کرد. با آدم بیهوش هم که نمیتونی صحبت بکنی. حالا چیکار کنم؟ فرانک. سلام آقا جون. بابا اینجا چیکار میکنی؟ اومدم شما رو ببینم آقا جون. شما رو ببینی. چجوری اومدی تو؟ خیلی سخت. سخت. آقا نصرت اینا رو میشناسی؟ آره اینا بچه هم هم. اومدم میخوانم خانومه که قرص خورده رو ببینن. میدیم. مگه من نگفتم دیگه تمومه؟ چی تمومه؟ من مطمئنم اشتباه شده. ناصر اهل این حرفه؟ اهل این حرفه نیست. اصاب داره پشت در اتاق دختر قدم رو میره تا به هوش بیا، بعدم رفته براش دارو بگیره. بازم میگه این حرفه نیست؟ سلام. شرمنده داداش، میری اورژانس؟ آره مریض دارم. دمت گرم، اینو میبری اورژانس؟ مال مریض منه، خیلی هم بد حاله، نگرانشم، بده به اون.
خودت چرا نمیبری؟ من رفته چیزه، من ماشینمو بجا پارک کردم، نگهبانه گیر داده، یهو به جر ثقیل میبرن. دمه دیگه. خب بگم مال کدوم مریضه؟ مهنوش جهان. مال کی؟ مهنوش جهان. نامرد بیوجدان، دیشب تا در به در دارم دنبالت میگردم. ببخشید شما؟ من داداششم، قهرمان جهان. بابا من زبونم مو داره با ولش کن اینو. هی بعد بگم که اینجاست. بیچاره هستم کنه شد. من خانومم اینجاست، آبرومو نبر جلوش خواهشم. آبرومو نبرم، زندگی منو سیاه کردی. تو نگاه خجالت نمیکشه با شده اومده اینجا بعد میگه اشتباه شده، تو اینجا چی کار میکنی؟ پس بالاخره گیر افتادی ها؟ آقا قهرمان این همون آدمی که خرت آورد بیمارستان؟ میدونم، الان هم رفته براش دارو خریده. بابا جان من چرا اینجوری میکنی؟ منو اشتباه گرفتی، من اونی که فکر میکنی نیستم، من اصلا خواهر تو رو نمیشناسم. ای حق باز، اگر نمیشناسیش برای چی آوردیش بیمارستان؟ برای چی نگران حالشی؟ برای چی میری دارو میگیری؟ ناصر شطور سواری خودم یک شطور سواری نشونش بدم؟ دیدی خواهر بدبخت من یه دختر دانشجوه، کسی هم بالا سرش نیست، هر غلطی دلت بخواد میتونی بکنی؟ یه مو از سرش کم بشه سعیتو میبرم میندازم دور. ای بابا شما چرا باور نمیکنی؟ اسی تو یه چیزی بهشون بگو. بابا اصلا برین نگهبانی بپرسید ببینین کسی دیده من اون دختره رو بیارم از ماشین پیادهش کنم بذارمش رو برانکا ببرمش تو؟ من دیدم آدمی به این قد و قواره دروغ میگه؟ آقا جون بابا من کی گفتم شما دروغ میگی؟ من شما رو تو دیدم، اصلا اومده بودم عیادت شما. تو گفتی منم باور کردم، تو به خاطر بدهید به بیمارستان کلات هم بیافته نمیبرداری، اون وقت مدی به من سر بزنی؟ خب همین دیگه، من دم در نگهبان پیچوندم، اومدم تو میخواستم پرستارا رو بپیچونم، به دروغ گفتم فامیل این مریضم، که ای کاش لال میشدم نمیگفتم اینجوری نمیشد. پس الان برای چی رفتی براش دارو خریدی؟ الانم داره میپیچونه. آقا قهرمان این هم دختر منو هم خواهر تو رو خونه خراب کرده، اینو باید اون دست پلیس. پلیس لازم نیست. بابا جان من به جای اینکه اینجا واسه من شاخشونه بکشی اینا رو برات به خواهرت، من نگرانشم. تو واسه چی نگران اونی؟ برای اینکه نگران تو هم، میخوام اون زودتر به هوش بیاد حقیقتو بگی، شما که حرف منو باور نمیکنین. بابا برو جون مادرت. آقا جون این با همه بیعقلیش واقعا این حرفش بی ربط نیست. خب خواهر ایشون به هوش بیاد میتونه همه حقیقتا رو بگه دیگه. بده من اون دارو رو. دمت گرم سی جون. فقط دعا کن به هوش بیاد. میبریم. آقا جون من ولم کن. چرا اینجوری میکنی؟ ببین یه چیزی بهت بگم، من به غیر از فرانک هیچ کسی رو نمیخوام. فرانک نه یا تو یه همچین برادر زنی به دردت بخوری که پنجتری تو بگیره. ما خیلی خوب با تو کردیم. از قدیم گفتن خلایق هرچه لایق. خانوم اگه ما چمونه؟ یه چی بابا شوخی کرد. بتوانه به چه روزی انداخته؟ فرانک برو ببین تو اتاقش نیست؟ اول کن ضعف دلمون گرفتی، چی درست کن بخوری؟ همین الان تو خیابون منو یه لنگ پا نگرداشتی، 6 تا سمبوسه خوردی. همچی میگی 6 تا سمبوسه؟ انگار 6 تا ساندویچ دونون دادی، خب همش انقدر نهار نخوردیم. پس کی سر نهار قابلمه رو سوراخ کرد انداخت گردنش ها؟ برو صداش کن. چش نیست. من این دختره کجا میره؟ یه دقیقه که تو خونه بند نمیشه. اسماعیل چرا خاموشه؟ تو فرانه کار داری اسیو میگیری؟ خوام بهش بگم کارتمارت ماشینو برداره بیاره. مگه ندیدی آقا هوشنگ چی گفت؟ شب میاد ماشینو ببره دیگه. بهش بگم سر راشم داره میاد، ماشینو ببره بشوره، نخوره تو ذوق مشتری. خاموش. همین الان گرفته گفته خاموشه. فرانکو میگم اینم خاموشه. ای بابا حالا با این شکم گرسنه ما رو ببرید بیارید، ببرید بیارید. بله نه خیلی نیستن. شما سلام حاج آقا. کیه حمید رضا؟ حاج آقا اکبریه. حاج آقا خیلی زحمت کشیدی، محبت کردی کار ما رو انداختی، ایشالا مسجد میمیدون با اجازتون. خدا بود شما. سلام حاج آقا. سلام خانم. سلام علیکم حاج آقا. خوب هستین؟ خانواده خوبن؟ بفرمایید داخل. خیلی باشید. سلامت باشید. خوی آقا حمید رضا.
ما قهری مسجد نمیاد. حاج آقا کیپا تلویزیون و کامپیوتر و پلی‌استیشن بشین. حاج آقا شما من نمیگی تهمت زدن گناه داره. ببین مادر من تهمت بزنه. من اصلا پلی‌استیشن دارم. تو نداری. امیر محمد پسر خانم ناظمی هم نداره. حاج آقا یه سر پا تلویزیون و کامپیوتره. همش به بازی سرگرمن. قول میده از هفته دیگه همه کلاسای مسجد رو شرکت کنه. ممنون که به فکر بودین. بفرمایید داخل. من به خاطر آقا امیررضا نیومدم. من به خاطر آقا اسماعیل اومدم خدمتتون. بفهم من پلی‌استیشن بازی میکنه؟ نه من اصلا با بازی کاری ندارم. من واقعیتش به خاطر آقا نصرت اومدم خدمتتون. حاج آقا اونم که عذرش موجهه تو بیمارستانه. بله میدونم. شما چرا فکر میکنید واسه اومدن یا نیومدن به مسجد باید به من توضیح بدی؟ آقا نصرت که همیشه پای ثابت مسجد بودن. من یه امانتی داشتم می‌خواستم بدم خدمت آقا اسماعیل. آوردم بدم خدمتتون. بفهمید. حاج آقا این چیه؟ چیزی نیست. چون آقا اسماعیل واسه تدریس آقا نصرت به پول احتیاج داشتن، نتونستن مدارک لازم برای گرفتن وامو جور بکنن. بنده یه مبلغی داشتم ناقابله. گفتم ان شاءالله یک گوشه‌ای از مشکلاتتون رو حل بکنم. حاج آقا خیلی ممنون. دستتون درد نکنه. پول دیگه داره جور میشه. خدا از بزرگی کمتون نکنه. حالا باشه پیشتون. من بعداً با آقا اسماعیل حساب می‌کنم. با اجازه. خدافظ شما آقا. با اجازه. فقط حاج آقا یه محبتی بکنید. اهل محل نفهمن که نصرت برای چی از بیمارستان مرخص نمیشه. بله چشم. یعنی میگی آجاقا دروغ بگی بزرگوار؟ نه دروغ نیست، رازداریه، نگه داشتن آبروی یک دوسته. با جزاز خانم، خدا حافظ شما. هم بزن بیبر تو، حالا بر من احکام دون شده. چی شد خانم؟ به هوش اومد؟ بگید خانم پرستار، بگید آقا را از نگرانی در بیاریم. بله به هوش اومد. خوشبختانه آمپولا به موقع رسید. خدا رو شکر. خوشحال باش آقا ناصر، تبریک میگم بهتون. راستی این آمپولا رو از کجا گیر آوردین؟ خیلی بدگیر میاد. از کجا گیر آوردم؟ از بازار سیاه. 600 هزار تومانم پول بی زبون دادم بابتش. تو این مدتی کادوی 10 تومانی برای من نخریده، بعد 600 تومن پول آمپولای اون دختره رو داده. فرانک چرا تو اومد میزنی؟ خانم من یه 2 دقیقه میتونم برم تو اینو نه هممون اصلا هممون یه 2 دقیقه بریم توی این اتاق با این خانم حرف بزنیم. این بگه ما هیچ نسبتی با هم نداریم. نسبتی نداری؟ معلومه که ندارم بابا. من 600 هزار تومان پول دادم این بهوش بیاد حرف بزن حقیقتو بگه. اینا که حرف منو باور نمیکنه. لازم نکرده شما بری. میخوای بری باش هماهنگ کنی؟ آره خانم پرستار منو ببر. میخوام برم این دختره رو ببینم، ببینم چیش از من سرتره که این عاشق شده. خانم حبیبی جمیعاً میتونی یه 2 دقیقه ببینیمش بیم بیرون؟ اگه قول میدین اونجا هم مثل اینجا نذارین رو سرتون. بله بفرمایین. اجازه میدم 2 دقیقه ببیننش. اول من